This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. تمرین 99. بشنوید و تکرار کنید. تو لازم نیست بروی. خواندن این کتاب وقت زیادی لازم دارد. من اتاق خواب به اون بزرگی را لازم نداشتم. لازم است هرچه زودتر به خانه برگردید. جناب عالی هرچه لازم دارید به بنده بفرمایید تا فوراً خدمتتان بفرستم. خیر قربان، لازم نیست سرکار تشریف بیاورید اینجا. بنده میآیم خدمت جناب عالی. ببخشید قربان، چه ساعتی تشریف میبرید خانه؟ خوب شد که آمدید. من داشتم خسته می شدم. خوب شد که بالاخره هوا آفتابی شد و الا ما نمی توانستیم برویم کنار دریا. من در خدمت شما هستم. تنها چیزی که برای این اتاق لازم است یک قالی است. تنها کسی که می تواند به او کمک کند شما هستید. من همیشه دوست دارم تنها خرید بروم. او نه تنها مادر من بلکه معلم من بود.